ستاره ها توده های متمرکز هیدروژنن. سرنوشت ستاره به 2 عامل بستگی داره: گرانش و انرژی تابشی. در مرکز ستاره، هیدروژن تحت فشار و گرما با همجوشی به هلیوم تبدیل میشه و انرژی حاصل به شکل تابشی آزاد میشه. مثل همون نوری که از خورشید به ما میرسه. این مسیر مدام ادامه داره و نور ستاره رو تامین میکنه. انرژی گرانش رو پس میزنه و تا زمانی که این 2 عامل در تعادل باشن همه چی عالیه. گویا آتشین به حیاتش ادامه میده و در عمق کهکشان میدرخشه. اما توی ستاره‌های سنگین‌تر، گرما و فشار هسته باعث میشه که از فرایند همجوشی عناصر سنگین‌تری زاده بشن. یعنی زنجیره از هلیوم همینطور ادامه پیدا میکنه و جلو میره. تا کجا؟ تا آهن. حتما این جمله رو شنیدید که ذرات جسم ما در قلب ستارگان ریخته‌گری شده و ما از جنس غبار ستاره‌هاییم. این فقط یه استعاره ادبی قشنگ نیست، مبنای علمی داره. شکلگیری آهن در مرکز ستاره برخلاف همجوشی‌های قبل انرژی از خودش آزاد نمی‌کنه. آهن در هسته جمع میشه و نیروی گرانش به شدت افزایش پیدا می‌کنه تا جایی که ستاره دچار فروپاشی میشه و از درون منفجر میشه. این فرایند در چند صدم ثانیه رخ میده و هسته مدام سنگین و سنگین‌تر میشه. ستاره میمیره و با انفجار ابرنواختر عناصر سنگین‌تر جهان شکل داده میشه. حالا فهمیدید چرا قلب ستارگان کارگاه ساخت ذرات جسم ماست؟ اما سر ستاره چه بلایی میاد؟ خب بستگی به جرمش داره. معمولاً این فروپاشی و انفجار اونو به ستاره نوترونی تبدیل میکنه. اما اگه بیش از حد سنگین باشه، کل جرم به داخل هسته کشیده میشه و سیاه‌چاله به وجود میاد. گرانش داخل سیاه‌چاله به قدری بالاست که اگه بخواید ازش فرار کنید، باید سریعتر از نور حرکت کنید. ولی خب میدونیم که چنین چیزی غیر ممکنه. پس هر نوری که وارد سیاه‌چاله بشه اون داخل حبس میشه. یعنی حتی اگه جسمی وارد سیاه‌چاله بشه هم به چشم ما سیاهی مطلق میاد. حالا باید بفهمیم چرا سیاه‌چاله چنین رفتاری از خودش نشون میده. چرا مثل خیابون یه طرفه عمل میکنه؟ این چیزیه که ما بهش میگیم تکینگی. در حال حاضر نمیدونیم چیه و چرا چنین رفتاری داره و سوالات در مورد این پدیده مرموز تمومی نداره. اما فرض بر اینه که جرم خیلی زیادی توی یه نقطه از فضا جمع شده و در این نقطه نه حجم داره و نه سطح. به عبارت دیگه چگالی بی‌نهایت. اما خیلی‌ها میگن ظاهر شدن بی‌نهایت در ریاضی یعنی یه جای کار رو اشتباه رفتیم. یعنی نظریاتمون مشکل داره و کامل نیست. پس شاید عامل رفتار عجیب سیاه‌چاله یه چیز کاملا متفاوت و ناشناخته باشه. از جالبترین ویژگی‌های سیاه‌چاله‌ها قدرت نابودی یه چیز خیلی مهمه: اطلاعات. اطلاعات یعنی طرز آرایش و چیدمان اتم‌ها. توی یه ساختمون مصالح حکم اتم‌ها رو دارن و نقشه ساختمون حکم اطلاعات رو داره. مثلا اتم‌های کربن با یه چینش مخصوص میشن گرافیت و با یه چینش دیگه میشن الماس. نکته اینجاست که حتی اگه گرافیت یا الماس متلاشی بشه و به اتم‌های کربن برگرده، اطلاعات مربوط به گرافیت و الماس همچنان داخلشون ذخیره شده. این اطلاعات هرگز نابود نمیشه، فقط رمزگذاری شده. اگر اطلاعات نبود، جهان معنی نداشت. تمام ذرات و ماده‌ها شکل هم می‌شدن، از یه جنس و یه مدل. خب این همون کاریه که سیاه‌چاله‌ها انجام میدن، یا حداقل طبق علم امروز ما اینطور به نظر میاد. هر اطلاعاتی که وارد سیاه‌چاله بشه برای همیشه نابود میشه. یعنی سیاه‌چاله مثل یه چرخ گوشت کیهانی همه چیز رو یک دست میکنه و مهمترین بنیان جهان رو نابود میکنه: اطلاعات. دنیای سیاه‌چاله‌ها گسترده و جذابه و حتی اگه ساعت‌ها ازش صحبت بشه هم خسته کننده نیست. اگه دوست داشتید بیشتر در مورد سیاه‌چاله‌ها بدونید، حتما این ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت‌ها بگید که می‌خواید بخش دوم ساخته بشه یا به مطالب دیگه‌ای علاقه‌مندید.